سلام به بینندگان عزیز. تصور کنید یک مادر بی خانمان با پای آسیب دیده به دلیل نداشتن سرپناه روزها و شبهای بسیار زیادی را در کوهها و بیابانها دنبال کلبه‌های مخفی و غارها برای پیدا کردن سرپناه می‌گردد. خب بریم برای ادامه ویدیو. من روزه خورده و وسیله جمع خانم و زهرا کمکچبی نامی داخلی اقصاد آوردم جبران بیمش و من هم در چه حالی هم هست انگار وسیله‌اش هم همین بیرون ریختن. بکنم باد اساسا چه ریخت بیرون چون باد خیلی شدیدی یا بکنم باد وسیله ریخت به هم. یا الله یا الله زهرا خانم انگار خوش میره نیست. اونم رفت کورو چی در کلبه بازه وسیله لبنو میرو منم رفت کورو اصلا. زهرا خانم ممکنه رفته بود هیزم بیاره. نه هیزم ولی هم خیره نین نکنه میری اومه و بلای سر شو برده بود. اول فکر چون بادی چی نبیسه بیرون ولی انگاری طوری نیسته نکنه میری و اومه بلای سر شو برده. زهرا خانم انگاری از صدایل زهرا خانم دار میری برد و پشت و برد بسشه باز. زهرا خانم باسته میری بیای طرف باسته سکاره داری باز. ای خانم که ای خانم چی هستن؟ ما قرار زهرا با هر چه ایشا گفتین ازدواج کنه. دست پایل چه باز کنی؟ ای فیلمتون ایجرام نشون پلیس دیدمش. دست پایل چه باز کنی؟ زهرا خانم حالیت خوبه؟ دست پایل چه باز کنی؟ نه زنگ زنو با پلیس. دست پایل چه باز کنی؟ اجا قبول دیده تا دست باشه بدی باز کنی. نه سی تو باید قبول کنه. من تو با هر چه گفتی زهرا باید ازدواج کنه. سن و تیز ربطی ناره چه بخوای سیش تصمیم بگیری. بلش کنی اصلا نمیشکنی میری متایسه گم پیرزنی فشار داری مریضی دریان سیتی ساد ولی خدا شاهده فینجا تنشون پلیسی دم متایسه گم پیرزنی فشار داری ولی فینجا تنشون پلیسی دم. این خانه من فیلمش گرفتم فیلم جفتتون نشون پلیسی دم. ولش کنین. من قرار ایشان با هر چه گفتین زهرا ازدواج کنه. زهرا اصلا با مسعود هم ازدواج نکنه. ما شاکی ایگان و شاکی مسعود هم گفتن که اجازه نیام باب را زندان. مسعود پیدا شد باب را شکن همه پیرمه چه میخوانم. سیچه شکنه پیرمه. من هر کار زهرا تو پر داخل کلبه من حرف حسابی نتونه. برشکن همه پیرمه علاقه دیه همون چه یه چی نونی در آریده. حالا اصلا ایشا بخواه اینه با بیایم باندینش. تایسه گفتم میری مریضه رمش کردم گم ایره داخل زندان فشار شیزنه بالا اتیشی بود
ولی الادا فینجاش نشون پلیسی داد یا اصلا آدم نی بود اینا همش تقصیر مریه خوش چند بی رای خانم او با خوش عزیزان دست اساس چیش کنن زانا همه تو به بعد زادم یک نمادری بیوز ازیت میشه همیشه هم نامادری تعرضی هم بطر دیگه زهرا شکنه پیرامر تا وضعش ها خوب بود بلش کن اجازیت تشهین زنگ زنیم پلیس میری تو نخستی دارم شما چه حقی من نیری خانم بستین تو خود محلی نی؟ خود محلی نی ما تیگم زندگی و ترابطی ناره میگو شیما کنه اجای هم پلاق شد بده اصلا و هفت جامو گوشیدی میگم مسعود شاکر رضایت نه 2 روز ده باور کرده بر زندان خب اصلا میدمش با پلاق شد بده سیچه نیلش من کلبه مالتنه کلبه مالی فرد ده اومای داخل چه زندگی کنه سیچه نیلش زندگی کنه چی کنه همه پیرامید را دمه آمنی کلبه بیاونه خود شاید دوست ناشته باشی که نه پیرامید من هرچی تو گفتی باید انجام بی این خانم قری اومده این پیرامید همون چه که مال همه چی داره من اولی من میرا فکر کنم اساسا بادی چیزی بسی رو خب بیا حالش بده بری چه چیزه خدا شاهد الان زنگ زنیم و پلیس یا جفت تی بره بری بتابونه بری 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 هتا بسیم کنه نیجرد اون طرف ایجرد بری زنگ بزنیم اورژانس زهرا خانم خیلی زنگ بزنیم اورژانس مصطفی میری تنه فیلم تدارم حالا صبح که صبح تولد آراد امشب هم بچیل تیسونو بری امشب با بچیل بیامو نیمس بری بچه از هفته پیچه صبح هم یه ماموری آرام بچیل و تیسونو هم این کارجل تا نشون شیدم بری همین پیرامید خوب پیرامید ایشا اگر و فیچرش بینی این مدتی که آواره بی اومد یه پرسیشی کردی نه حالا بیا میگو خمیشه پیرامید مصطفی اوز اذیت میجیسته مری اذیت میکنه چه داری بتابونه بری با من دردی کنه برا کنه بلش کو بری برا داخل کلبت اصلا طبیعی بری برا داخل کلبت هم نه حرف حسابی نتسنه نشون پلیسی دا این شرده از دست رو خانم که الان آروم گرفت و ایسای هیچی هم نیگو ولش کنین بیا قبل بیا قبل ها شرجه تقصیر تنه این خانم اصلا جای زهرانه نونست مری سیکو مری مسعود رفت داخل شهر بیا خدا شاهد اگر نرفتی زنگ هم نیزم و خشی کن بره مأمور ور داره بیاره همین رو بگم می مزاحم محل زندگی خانمو بیه شاسیده تایسته که آواره بی نیومه ندیوریش خب البته و دتات و هونه بسین شده نونستین کورونه اردل تو سیشی سود خوشبخت شیخ حسین خود نی بسین شده تلابی هم میگن شیکو پیرامید ایشا سی خطونی دست بیا چی کردن با پیرامید در روسی کنی یا پیلی بیامون زیف خطو بلش کنی سی تا اساسه چه بودن و چه حقیقه اساسه چه بودن من هر کاری که تو گفتی باز هر انجام بده
چه کار داری صاحب کلبه خوش نیا بگه چی خیرو شاید تا موی شده تام زهرا تام فیلم برداری نقد کنم زنگ زنه من مسعود بیای طوری فینا بینندگان عزیز فیلم برداری نقد کنم زنگ زنه من مسعود بیا چطور نیتون اذیت میکنی؟ الان دوربین نقد کنم زنگ زنه من پلیس بینندگان عزیز من دوربین نقد کنم زنگ زنه من مسعود چین نفری با منم رانیانه زنگ زنه من پلیس بیا حالا راستی کن واسه نمیرو فیلمتونه ایسا فراری کنین کورو میگم مسعود روزه را زندان باز حرف خوش ایزنه اصلا با مسعود هم ازدواج نکنه بلش کنه نشسته بود من هر کاری چه که ایشا گفتیم با انجام بید رقم همیشه یه چونه هر داره میزنمه رقم دلو نیخواب آد نیایم برای نگاه بهش من نگاه بششی برای نگاه بهش نگاه با من پیرمه؟ تمام نگاه تو خیلی جا بگی هرچی همچی جا من نیخوام من میرم اوسه چی خیلی بیشه مسعود خود جپوه نگاره لیا چی خیلی بیشه پیرمرد که چیلوه؟ مسعود اونده پیرمرده؟ چه ربطی داره خود تیگوی مسعود نگاره بسونه؟ بادگی نبسونه پیرمرد بادگی نبسونه همین باد پیرمرد بیشه همه مری من نومم او رو به تلختتونه چه تا چیتون اذیت میکنی؟ تام داری که اذیت میکنی؟ یعنی اساسا من چیزی نرگی دست سر مسعود بردار گوشت چه یه پیای پیرمرد خوب اومده همه چی داره ثروت مال همه چی داره ثروت ما داره نه بگیر کلون اینو می‌خوام قدیمه اینو می‌خوام ما الان مسعود ما ازدواج کردیم مسعود میخوام رفتی و دوز داری سی چردی بایی خب و دوز چه ربطی داره این گفت مسعود این خواب برم از زندان اصلا چه ربط داره تو بخوای با مسعود هم ازدواج کنی من هر چی اینو گفته تو با انجام بی نه من نه با هر چی بینی چند ساعت عمره زندگی تو به اینا ربطی ناره اصلا الان اینا متوجه به اون باشه بکن این کار تو غیر قانونیه هیچی حالیشون نی بود هرچی می بکن ما هرچی خوام و میری رم کنون نبرمش شکایت نکن نبرمش من زندانه گم فشار داره انگاری چی حالیش نیشه هرچی روز گرز نیا میلیایی رو نه بار زادی و زندان آزاد بود این نامادری من باب رو میزن این فیلم یکی میگم نشون پلیس به ولی برو داخل کلبه استراحت که دارم بوند وسیلیل تن بود داخل سیچه برف اینجا تا نشون پلیسی دان تو من متوجه نی بود کار غیر قانونی انجام میدی خب برا ارزو سیج برا هش بکن خب برا ما این نشانی چرا براتونو چند تا اذیت هم اما اصلا زنگ نزد زنگ زنگ من پلیس سیچه مسعود پلیس الانیا تو سیچه در کلبه نبندی بیا برای طرف مرده ایران صاحب کلبه نگی هر جا صاحب کلبه هر بخواستی رو زندگی بکردی خوش تایسی اومه کن سیچه بای خانم برا عروسی گیرم با یکی دارم مدت بچه دارم الی از قرد دیمه همین استاف کنم میخوام باش که عروسی کنم کل به راست گیرم برم شده خماید دو اینا تو خود مری تو خود یه پیرزنی اگه با آقای مرادی و زور ازدواج کردی واسه خیلی با پیرمرد ازدواج کنه
بوتی چیزی نکنی من بگم این خانم خالی اومده باش بره خب سیت باش برا وقتی چه ببین چه باید ازدواج نچه دو چه صابونه رو بیو باش شیعش بچردم شیعه محصول نیچه نو ده تو داشت اشتباه کردم برده ساسن من برده ساسن یو برده هبرای کرو برای هیچی کرو بلچو کزارا بلچو امیره بون و نفخمونه بلتا پلیس بیا بتا هر کاری دلچو خواه کنه بتا هر کاری دلچو خواه کنه بلچو هر کاری بلچو نه بلچو امیره واسن تا پلیس بیا مخه زنگ ما پلیس بیا بلتا امیره واسن تا پلیس بیا میری تناخ فیل دل دارم پینکی بارد دلیون سیتی سوسه کنش داخل کلبه تا پلیس بیا گوش داخل کلبه تا پلیس بیا برا داخل هرچی من خیمی چه ات نگو این تو در هشمند تایسو گفتم فشار داری دلیون سیتی سو در مردمه نچن یا کنم زندان برام بش دنیلم تاشا تا بره کفت زن برام بش بعد فیلم تدارم همه چی همه فینجا نشون پلیس دیدم بس تو سیت رفتی زینه نورداشتی وردی زینه نامادری پوسه که نه این گمورنه یا پیای نتوسه خود تو دونستی خواب بیاین اذیت کنه خود چند بیا رفتی زینه نوردی خواستم دما ایشا مسئول اینو دما مسئول اینو بو بره من چقدر باد خوبیم من باد بدویم وقتی ما ایتیتی کن گوش بجی ما سیختی تو هر چی روز یه گرزینی عملی یه روی زینه نزیتی کنی تو فکر که من نیتران قانونی اقدام کنن تو نبوم زندان میگم مریض داری دالوی گناه داری ده قرار نی بو خود کمی هر چی روز هم رای چی ده نور داری بری صبح می رای چی نگاری هر داری بری تو بیشتم تشیار کنم مردم تشنهی و گسنهی مردم صبح تلات باش تا محصولیات تشریفی مانم اگه ما بیدید کنی می رای نگارم یوریم نه صبح می رای نگاری یوری حالا چه من این چیزی نداشتم حالا بتا پلیس بیا تا یه بارده کاریان نکنی حالا چه دوتایی اینو من چیزی من کلبه اینا چیه من راتو ثابت کنم داره بسی بگم ما با پلیس تماس نگرفتم با پلیس تماس نگرفتم زنگ زنگ من مسئول که چه میزده درش کنم سیسی زنگ سیسی بینیم نزیدی که یه پیروزه نگناه داره حالیش نیبونه دونه چند ساعت مول بسته بیرم خب ما چند ساعت من تشنهی و گسنهی مردم درست حالا درست میتونه حمایت کنم ولی باید طوری همون چود مثلا یه کاری هم نکنه و هم مثلا آسیب دیوی دالی و مریض داره هر چیزی که حالیش نیبونه شاید خب تولد آرادا که جرفتیم و این کلبه رحیم بلش خدا نخوش نیای نبویم زندان نه خدا نه خیلی هم خوش یادی میخوایم اپراتوری چند بار هی گوی بلش که مریض رو تیه به حرف گوشی دونده و حرف گوش نیو تازه این پلیس دی بیا باش حالا بتا ایش سری به ترسونیمش جدا اومد نه با صبح زن پلیس دی بیا باش صبح خب پلیس هی برام چو پتیله باش بسونم نیتره نه نمیخوایم اون نهایت صبح چی تولد آرادا گرفتین دو ایری رین هر روحی هر من بیا اذیت کنه آزارم بی اما چی که نکردیم چی؟ میری اومد بیا میره ای سرسای چلا داخل کلبه نامادری زهران موبی با خوش نه ولش که زنگ زنگ من پلیس در شواز نکن آه زنگ زنگ پلیس تا یه بارده کاریل نکن تاش داری بنده خواهم تاش داری حالا بهتره اینه که پلیس بگوره مباستو نگم مخدا عروسی کردم رفتم میری ده چاره این نیه تایست دلم سیتی سود الان خواهم بلم پلیس ببر دقیقه برای پلیس بیاباره؟ نه پلیسی چه بیا بره خب مخدا چی کارش داری ازت پلیسی با برد من فشارم زی بالا من این مردم ده ها زندان و ایمایز ربطی نه من چه ربطی دارم من چه گناهی من صبح دلم من رفتم بس یورو یه لحظه خود برا باش صحبت کن من زنگ نزنم نه خیلی صحبت کن اله چی
گون زن پلیس دیدم ولی زن خودشه. آقا پلیس تو باید صحبت یا وای صحبت کن نفهمه. حالا باید صحبت که جرده نوبی تا زن میزنیم به پلیس. خدا اوسه با ما ربطی ناره و دادگاه مربوطه، دادگاه و پلیس و قاضی و ما هیچ ربطی ناره. آقا تا ایرانش الان ایرانی سالمی به ما ربط داره، الان هم سالمی هیچ نیست. من سالم تحویل پلیس دیدم، من بلای سر نیا سالم تحویل پلیس دیدم دوری رای خود. خود چند بارتی کم نیفهمی. من ایر با تنها بسن بیده خفا بود پا ما درد اومد 2 نفر بیره نامادری اومد گان روی نامادری شو بی دیگه رفتم بیادی میگه میری؟ خاطر سجا نشونش ده تو خودی ازتی کنی چند رای یک نام باختی اوری؟ خب ما ایشا هرچنه گفتیم باید زهرا باش ازدواج کنه. خواهم برم بشه پیرامید بست تو این حرفم میگو ولش کن سوی تا راست که من زنگ زدم پلیس الان یای برش تو خیلی مراعات چه کرد همون شهر خوشو من ده خوشو یه چیزی نداشت خیلی مراعات چه کردم من میره دارم من میخوام رشی که من خواست چیز من آقای منادی ساختمون نداشت راحت تگیرم نه میری هم ده بار آخرش خیلی مراعات چه کردم هرچی میگم پیرزنی را داخل زندان مریض فشارش فرار چه واش کن زنگ زدم پلیس فرار چه انده همون خیلی اصرار داره و میری بدتر بیو برای با میری صحبت کنم خواب من حرف حسابش سنه حرف من خیلی فهم من حرف حسابش سنه نه من زنگ زدم پلیس صحبت هنچه کنه من منصرف نی بو من پلیس گم بیا بور الا خود باید صحبت که تمام نه آره تمام این راست کنم باید صحبت مکارش نه سایه داره هر روزی رسید زهران هم سلاغ نیست کسی سلاغش نیست تا همون آمادری بردیش ما پیرامید داره نامادریش هم ادابه نمیخواره اساسا ما معرف نه هر روزی اساسا میده روزی هر چی روزش میاد اساسا دست سفت برداشت دست سفت متسیدی نایچردم با میری ما دو تا با هم ازدواج کردیم با هم ازدواج کردیم ما برگشتی هم دید من اصلا کاری صحبته چون نارم پلیس هم زنگ ایزیام با بیا بورشی سریده خیلی مراعات چه کردم خب قشنگ تو مریضی یا ایتنی کنی خب مریضی مریض خب من توشی که رشینه نه هر روز گازین و میلیا باید چی داره کن مریضی طوریه الان چه کنم بگم پلیس بیا بوده نه اگر رفتم این میرون ده با پلیس با ایمان تهدید نکشت تهدید خود سالمه ما خود اصلا پلیس بیا بفهمه دوباره امضا شو بیا خوشی برای اصلا زندانی تو تا آخر عمر تو چرا اینا ما سالم تحویل پلیسی دیمه بعدش خدا به ما ربطی ناره فشار دارم خل دردی دارم همه چی دارم مریضی چیه رو آدمی که مریضه هر روز گرد میام به جای چینه اذیتی کنه ما خود دونیم تی خیلی فشارت بزنه بعد هیچی من نوردم بیمات ریش که برا اصلا ریش که برا نه ولش کو باز آینده من پلیس تکلیفش مشخص کنم هر روز خود قرار نیه یه چینه وردا بیاد تنه اذیت کنه پلیس بردم و شرم نایت امپراتور نجر این محصوله زران هیچ چرا نه ما وقتی سالم تحویل پلیس دیدیم و بعدش به ما ربطی نداره یا سالم یا مریض دیدیم خب میدون وقتی یه اذیت چی کنی چه کنم نه غیر ایگم ای دست ای کار برداره نگار این همه آدم من همون دیه بشه یکی برم نه این همه آدم منو دیه من نیخوام من نگار با همون 20 سال اختلاف سنی ایگم اصلا حالی تی بود تا کار غیر قانونی انجام میدی یا نه وقتی یه چی رو داخل یه کلبه یه جیره شدی حالی تی بود یه کار غیر قانونی یا نه استریم بخشی میداری ببرم بری حالا ما قصدم بیزنم پلیس بزنم ولی الا چی داخل شویگان کاری باشم ولی بار آخر ریتون میری میگم زنی پلیس سیتی بار ریش کنی برای میری نه بلش بل تا استری برم ما وسیله چیزی داره نه هیچی ناره بار آخر ریت و میری الی از صاحب کو و اون نامادریش هم هر آدرس دوری یا خبرش داری بگه ده هیچ وقت مزاحمش نو بگه ایدم تو دست پلیس چه تالا مندی
میتونم بلایی چیستم من اول پسر خمم اومم میرو اول فکر کردم بادی چیزی وسیلت رایت بیرون ماما میرو داخل کلبه نگشتم و اینو گم بسا بادی یه چیز مثلا خوش داخل کلبه خوب باد وسیله ورده بود من این دوره گشتم نیمش تا او پایین صداشا رفتم تا مادریش هم برداشت ورد با هم بحثن شده ما باید تولد آراد کیره گرفتین درجا باید بیره برو صبح هم به خاطر یه چه اذیت نکنه ما هم مأمور یارم که ایرو مواظب این بود که نیانی رو شلوغ کنن هم یارم به چیل تیشی سونو وجیده پس فردا باید حتما بیره برن چون مسعود میره داخل زندان باید حتما بیره برن با همین کار موندن میره هیچ فایده نار الان یکی بیده نامادری تنظات فهمه سبود کلبه همه یا پایین قیدینی مثل روز سنبالی ندارو کنم خودم خراب بود خرابه همون خرابی چون رفتن ایرو خواهد من دلیلی داشت شیرینه بل چردن رفته تنده ایرو موندن به سلام نیزاره باید همین صبح که تولد آراده گرفته بیرو برم تو پات هم درد کنه دو نفری میان سنیت سنزور مشونی را پام خیلی دردیچ او نامادریت خواه میری هم بدتر بی زیتر من جمعه تا همون موقع اصلا بخون با پولیس با هم بیمونیم ما خب نونستیم اون میره دردا زنگ ازم ما خب هم نونستم اون میره دیم وسیلی بیرون کلبین هیچ کن داخل کلبینی اولا فکر اون رفته یه چی بیاره هیچ چیزی باد وسیلی ورده بسده بعد یه صدایی پایین من رفتم تا توی بسن شه سکنی اصلا هیچ حالیشون مستاب رشی به پیه بیرتیم هم ده الکی فریب شدم و همون نامادریش گفتم زنگ زنگ پلیس داره اتصام بمت رفتم گوشی مقدار خراب بی بعضی برنامه رو باز میشه رفتم درستش کردم که من بخوام جلسه مشکل ناشته بعضی برنامه رو باز میشه حالا ایستو برای زنده آقا من ندانم پیره بید مزدور ماشونی را نه با قبول کنی ستا قبول نکنم قبول نکن و بیا مجبورم کنه اینا کنه مستا قبول نکنم مزدورم و اینوی را بید نگاره بیا همشه بیا اقا پلات را همشه خیلی وقتی ایره نویسی بودن تو بود نچی بیان بارنو یا هیست وابره از زیر اصلا منطقه نبود وابره یه منطقه ده کول برم چندی آواره بچشم یه چاره نیست حالا داخل یه منطقه ده تمانه بعدش سی و پیرم بره دانده شاشا بیکنه بره آقای پلاتو بیا چیه بخواه باش بندام هم آقای پلاتو الا از صبح خسی مرسی چه تولد آلا تاسو چطای دم اما انجی کرده باش بچهله بیارو نه اون بچهله بیارو خیلی یه معمولی بریم و چیز تازه برش گفتم همین تازه که میره بیا برش گفتم صبح با بچهله بریم و گنیم همین آقا اپراتور صبح اول وقت که بره او رو دادگاه صحبت کنه اصلا در نیاز هم معمول هم نیاز هم با ما حقیقتی خانه میخواد تولد بچه‌شو بگیره نیله خب یه درسته ما بیام یه نشو کن حرف منه باور ناره حتما با این معمولی برم که باش معمول با حتما معمول به میری نیم مخ نیترم بیارم عمل بینی بیشتر لذی کنی نه یه خود اشکال ناره حالا ما نیتا این جلوشو بجره من با قانون نتره جلوشو بجره از لحاظ قانونی همچین حقی ناره باید تا هر وقت دوست داشتی دیگه شرط بچیده داشته که تا هر وقت دلت خواست دوست داشتی برای بچیده بودی نه چی مثلا هفته یا بار یا ماه یا بار از قانون نه نه قانون سرشو بخور تی میری زندگی کنه بخاطر اینکه تو سرپناه نور بدن تی میری زندگی ولی تو داری هر روز هم برای بوینی یه ساعت بیاریشون دوباره برای بیشون میری یه ساعت ماشگاه میرو داخلی کلبه زهران اذیت کنی کار غیر قانونیه باز حرف الخش زنه الا باش الا ویدیو قطع بیاد چی بخیر باش
دستش می‌پندره نه. یه می‌پندره نه. اصلا دستش چیزی. Öyle seviyor musun? Bunu adliye'den mi ister? İçlerine. اینجا ماش کدوم چیزی بالا می آخر این اولین چیز اینجا ها خیلی کارایی ما پیش کسی کارایی نه فقط دست ما بشی جون نوستا برای را استگری دومه دست ما جون بالا صافش نه ما قرار نمیبره تشاش خیلی سکنی اومه و زندان میاد داشت بریم تشاشی نمیشه من تو آراد و آدمان من برم تشاشی ها برفت تشاشی شاید بزار دار چه بزار میکشم برم من دوباره ذره باشکی بتاکلی بهتر نیست چه تیما بود تا یکی میری و نامادری میبیان اذیت کنی اون رضایت نیست اما ایش ناصر میگم رضایت نیست اما شاید دلسی ماسه شاید نیبو بگوی گو ماشین پارتی که با بفروشش به دیتا بردا مثلا دار رضایت خیلی خیلی کار نکنی میگم من اپراتور دستگیرش است تو ماشین پارتی دیگه نه دیگه من ماشین میخوایم ماشین بفروشه پیش برداره پیش دیگه نه دیگه حوصله دردسر نه آقا باید بیست من پیل نارم بیش برای با صحبت کن تا ماشین بیاری در هم پیله ماشین بیاد سهرا هم این خونه نبی آقا رفت سر کوبیتین حساب ماشین ایده ماشین بیاد سهرا خوش بخوای تره برای آزادشون ولی من نیتم راضی بیبرم مگوی چی نه صبح میانی بریم اومایی چاکن دو میوده بیان بود صبح هم که از بسته یردان میبریم میخوام برم نیازی میکنم تا میری و اینه هر جا نمون ازیاد کنیم باید اولی برای تو راضی همه هر بودن آواره بیچیش ما راضی نیستم من برم همون رو باید راضی صحبت کنم تپسی درست کنیم روزه با چه واقعش اصلا گوش نمیدونم چه تالا ایمینم چه من باید دستشون بگشتیم دوباره نخواهد ازاد رسیم تا گوزه اضافه این در سینو بید در نبیشی
آقای پرانتو پیسی محصول رو متسکلی محسود خود رفتی خدمی چند شاش تیر بیده آقای پرانتو خیالش راحت دیره که مادرش آقای پراتو یه تو ماسما اشترم یه کار شده این چند وقت کنده بود دو ماست مای نزدیک هفتش مای یه سالی من یه سال کارشم میونه خدا بودن هم به مجبور بارم آقا این چند وقته باز 5 ساعت نروش میگیریم به خانوادات ملاقات شد اهلا خبره کنشه چه چیزی؟ خودم کتشکم خودم نوار نبونه چی درستی بودن کل درستی بود زنده ما تونه من درست بخواه برداشت کامران زدن همین الانم فکر کنیم چقدر دلتانی سیتی بود ناراد خیلی خدا خواهد ترکتون بخوره حتی الان بتیال چی درست آراد آدرینا اورنه الی اسقر اورنه آقای پرانتو ایرنه مقامی تلنه تم زندانی درست بود کل درستی بود زنده ما کل درست درست بزار زمان همه چی ندرست نراحت باید چه درستی بود بات دادم الان ناراحتم الان اشتغل قضیه هم بدیم قیام آزادی قیام تیتون کمیتی درست کل پیزوری کنستاو ایران سر کار برام نه هیچ بیای و ترسیتا خیلی بیام بدر من نهاده یه دفعه فشارها مجبور برم ماشین رو کنم ماشین رو بفروشه پیشته برداره بساندار رو زده این وسیله نمیشه